میشه. ایران مجبور به ساخت بمب اتم. این رو علی لاریجانی مشاور رهبر جمهوری اسلامی گفته. لاریجانی آمریکا و اسرائیل رو تهدید کرده اگر ایران رو به بهانه هسته‌ای بمبارون کنند. من فکر کنم یه اشتباه استراتژیکی داره میکنه امریکا. اگر سر مسئله هسته‌ای، یعنی ما هم گفتیم فتوا هست، هم زیر نظر آژانس کار میکنیم و به سمت سلاح نمیریم. اما اگه شما در مسئله هسته‌ای ایران کار اشتباهی بکنید، ایران رو مجبور میکنید برن به سمت این امر، چون باید از خودش دفاع کنه. با دست خودتون داره این کار رو میکنید. ایران نمیخواد این کار رو بکنه، ولی به هر حال وقتی شما فشار آوردید اون وقت توجیه ثانویه پیدا میکنه. چاره ایران نداره، مردم فشار میارن که برای امنیت کشور باید این کار رو بکنید و اینم به نفع خودشون نیست. ما همین الان لاریجانی همچنین مرتبط با محتوای نامه ترامپ هم یه توضیحاتی ارائه داده. محتواش تقریبا همین حرفایی است که مرتب آقای ترامپ میزنه، خیلی حالا با یه زبان دیگر دیپلماتیکی تقریبا اونجا مطرح کرد. من الان نمیتونم مفادشو بگم چون مرسوم نیست تو روابط دیپلماتیک نامه ای که داده شده را علنی کنن. این جلوی کار مذاکراتی و دیپلماتیک میگیره، ولی سر موقعش علنی خواهد شد. این بستگی داره به نظر دو کشور، ولی تقریبا همراستا با مشاور خامنه‌ای احمد نادری عضو هیئت رئیسه مجلس در یادداشتی از این نوشته که مشاهده رفتار و گفتار ترامپ در دور اول ریاست جمهوری با کره شمالی نشون میده که داشتن بمب اتم برای این کشور یعنی کره امنیت آورده و اگه جمهوری اسلامی هم مسلح به بمب اتمی بود ترامپ جرأت تهدید به بمباران نمی‌کرد. امروز همچنین معاون وزارت خارجه روسیه در خصوص حمله به تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی هشدار داده سرگئی رایباکوف که اظهارات ترامپ در خصوص بمباران ایران رو محکوم کرده. گفته حمله به زیرساخت‌های تأسیسات اتمی ایران تبعات فاجعه باری برای منطقه در پی خواهد داشت. اظهارات دونالد ترامپ واکنش سفیر جمهوری اسلامی در سازمان ملل رو هم در پی داشته. امیر سعید ایروانی نامه‌ای رو به شورای امنیت و دبیر کل سازمان ملل ارسال میکنه. نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل در این نامه اظهار نظر اخیر ترامپ در خصوص بمباران ایران رو خصمانه توصیف میکنه و نوشته آمریکا از قدرت نظامی به عنوان ابزار اصلی اعمال فشار برای پیشبرد اهداف سیاسی و ژئوپلیتیکیش بهره میبره. ایروانی مثل رهبر جمهوری اسلامی اسرائیل رو نیابتی آمریکا خطاب کرده و گفته جمهوری اسلامی به هر گونه اقدام تجاوزکارانه یا حمله از سوی آمریکا و اسرائیل علیه تمامیت ارضی یا منافع ملی سریعاً و قاطعانه پاسخ میده. ما از آقای محمود ابطحی تحلیلگر سیاسی دعوت کردیم که همراه ما بشن. جناب ابطحی، اظهار نظر لاریجانی این که گفته ایران مجبور به ساخت بمب اتمی این چه معنایی داره؟ در این به نظرم میاد که بیش از هر چیزی از یک بلاهتی میتونه بیرون بیاد در نگاه اول، برای اینکه خب امریکا داره میگه که ما مشکوک هستیم به این که شما صلح‌آمیز نیست برنامه‌تون و با همین شکی که دارن. ببینید حتی اخباری که از گزارش‌هایی که از در واقع نهادهای اطلاعاتی امریکا آمد بیرون تناقضاتی در خودش هست، ولی میگن که جمهوری اسلامی هنوز تصمیم نگرفته به این کار. با این وجود دارن تهدید میکنن به بمباران. یعنی اینقدر قضیه جدی است. صحبتی که لاریجانی میکنن یا کسان دیگری که مشابه اون میکنن که ما میریم این کارو میکنیم، خب طبیعتا میتونه یک همچین تهدیداتی رو شدیدتر بکنه واکنش امریکا رو و حتی اون حمله رو جلوتر بندازه. من نمیدونم واقعا اینا با چه منطقی هم چیزی رو میگن در صحنه بین‌الملل، ولی دست کم به نظر میرسه که شاید در بخش داخلی میخوان به اون تعداد محدودی که از سرکوبگرانی که در داخل باهاشون باقی موندن و هنوز همراهشون هستن در واقع قوت قلب بدن که ما چنین مثلا ابزار بازدارندگی هم میتونیم داشته باشیم، ما هنوز قدرت داریم. ولی واقعا جز این رجزخوانی در واقع و بلاف زدن من فکر نمی کنم ارزش عملی بیشتری داشته باشه، چون که همین احتمال تولید چنین سلاحی الان جمهوری اسلامی رو در برابر امریکا
و اسرائیل به این نقطه رسونده. حالا فکر کنید که این تهدیدها بخواد خیلی آشکارتر بشه. جناب ابطحی، ما موضع روسیه رو هم داریم در خصوص اظهارات دونالد ترامپ درباره بمباران ایران. اگر این رو ما کنار حرف دیروز رئیس جمهور ایالات متحده بذاریم که ترامپ گفته بود از دست پوتین عصبانی هست، آیا میشه نتیجه گیری خاصی کرد؟ اون من فکر می‌کنم بیشتر از این که به جمهوری اسلامی مربوط باشه، مربوط به همون آتش‌بسی است که در واقع پیشنهاد ترامپ بوده که بین اوکراین و روسیه اتفاق بیفته و احتمالاً در واقع نپذیرفتن یا اضافه کردن شروطی از طرف روسیه به آتش‌بس دریای سیاه. اون اظهار نظری که مشخصاً پوتین کرده در مورد مشروع نبودن حکومت اوکراین و مشخصا خود زلنسکی، پاسخ نسبت به این بوده اگر نقش ارتباطی داشته باشه با ایران شاید بخوایم گمان زنی کنیم، چون اطلاعی که نداریم. یعنی نقشی که روسیه میتونه در این میان داشته باشه اینه که جمهوری اسلامی رو قانع بکنه که تسلیم ترامپ بشه. من فکر نمی‌کنم بیشتر از این اونها دخالتی بکنن. اگر بخوایم برای اون نقش قائل بشیم شاید مثلا بشه تصور کرد که خب روسیه در این زمینه خیلی موفق نبوده باشه اگر بخوایم ربطش بدیم به اون. ولی به نظر من بیشتر به همون رابطه بین اوکراین روسیه، قضیه آتش‌بس دریای سیاه و اون اظهارات اخیر اینها برمیگرده. یه رویه جدیدی را ما از سمت جمهوری اسلامی در پیش شاهد هستیم که در پیش گرفتن نیابتی آمریکا خطاب کردن اسرائیل که اول خامنه‌ای آغازش کرد، بعد نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل این رو تکرار کرده. آیا دارن اینا هدفی رو دنبال میکنن با این لیبلی که دادن به اسرائیل؟ اون که حرف بیهوده است. اسرائیل یک کشور مستقل هست، در سازمان ملل عضو هست و نیابتی هیچ کشور دیگری هم نیست. اینکه یک اتحادی دارن با امریکا، مخصوصا اتحاد قوی دارن، این اصلا این معنی رو نمیشه در واقع نسبت داد به عرض کنم که کشور مستقل و دموکراتیک، تنها کشور دموکراتیک منطقه. شاید به نوعی از همون رتوریکی که از همون کلامی که علیه خودشون استفاده میشه و اون رتوریک فقط نیست، واقعیته که جمهوری اسلامی نیابتی‌هایی رو در منطقه داره که الان رو به اضمحلال هستن. شاید فقط خواسته در واقع از اون در واقع کلام استفاده بکنه و به عنوان یک ابزاری در واقع در فضای عمومی اون رو علیه امریکا به کار بگیره. همون اشاره‌ای که کردید در نامه‌ای که به شورای امنیت هم نوشتن، اونجا هم دیده میشه که در واقع علاوه بر این که شاید یک مبنای حقوقی رو از نگاه خودشون دارن پایه‌ریزی میکنن، ولی در دل همون هم میبینیم که یک عبارت‌هایی رو استفاده میکنن که در واقع میخواد سوء استفاده بکنه از داوری‌ها یا پیش داوری‌هایی که نسبت به ترامپ وجود داره و در واقع فضای بین‌المللی رو علیه رژیم فعلی، دولت فعلی امریکا در واقع با خودشون همراه بکنه. و این هم من فکر میکنم به نوعی میشه در توالی اون باشه، همراه با اون باشه و همه چیز در واقع به ترامپ نسبت بده. سپاسگزاریم از حضور شما آقای محمود ابطحی، تحلیلگر سیاسی. سپاس از شما.